سلام عرض میکنم خدمت دانشجویان و همراهان محترم. در این جلسه میخواییم در رابطه با متغیرها صحبت کنیم و اینکه آشنا بشیم که چطوری یک متغیر رو در نرم افزار مطلب تعریف کنیم. همونطور که میدونید متغیرها موجودیتی هستن که دائما در حال تغییر هستن، مقدارشون دائما در حال تغییر هست، مثل درجه حرارت، مثل سن و امثال اینها. اگه ما بخوایم وارد مفاهیم کدنویسی در نرم افزار مطلب بشیم، لازم هست که تعدادی متغیر تعریف کنیم و آشنا بشیم با اینکه چطوری در نرم افزار مطلب واردشون بکنیم. راه‌های مختلفی برای ثبت متغیر وجود داره که حالا بعضیا میان در قسمت کامند ویندو متغیرشون رو تعریف میکنن که این خودش یه سری حالا مزایا معایب داره، ولی حالا من پیشنهاد میکنم که از قسمت نیو اسکریپت شروع کنین و متغیر خودتون رو تعریف کنین. خب من میخوام متغیری تعریف کنم به اسم سن که خودش دارای یک مقدار هست. پس من اسم متغیر خودم رو میذارم سن و اگر بخوام براش مقدار تعیین کنم مساوی رو میزنم و براش یک عدد تعیین میکنم مثل 26. خب من میخوام این متغیر در نرم افزار مطلب ثبت بشه و هر موقع که من اون رو فراخوانی کردم برای من بیاد. خب من وقتی این رو نوشتم میام قسمت ران که برای من اجرا کن، همونطور که توی جلسات قبلی توضیح دادم دستوری که من نوشتم رو برای من اجرا کن. ران رو میزنم، باید مسیر رو اول تعیین کنم، سیو رو میزنم. خب قسمت کامند ویندو رو اگر مشاهده کنید من یک اسکریپتی نوشتم به این اسم و داخلش یک متغیری رو تعیین کردم به اسم ایج که مقدارش 26 هست. خب اگر دقت کنید در قسمت ورک اسپیس هم متغیری تعریف شده به اسم سن با مقدار 26. خب الان فرض کنید شما یک پروژه خیلی سنگین دارین و میخواین برای هر متغیر یک توضیحی بنویسین که این توضیح هیچ تأثیر توی کدنویسی شما نداره، فقط به خاطر اینکه خودتون در جریان باشین و بدونین که این متغیر چی بوده و بر چه اساسی تعیین کردین. اگر من در واقع کاراکتر درصد رو وارد کنم و جلوش یه چیزی بنویسم، این میشه کامنت متغیر من. مثلا من می نویسم برای مثال mean age of my project. خب پس این توضیح متغیری هست که من تعریف کردم و خیالم راحت هست که هیچ وقت یادم نمیره و اینجا دارمش. پس درصد دوباره جلوش یک توضیح. خب یک موردی رو هم من براتون توضیح بدم، اینکه اگر یک پروژه جدید شروع میکنین بهتر هست که قبلش چند تا دستور رو وارد کنید. ببینید من الان این دستور رو پاک میکنم. خب من اصلا میخوام کلا یه پروژه دیگه شروع کنم یا اصلا حالا ایرادی در کدم وجود داشته و یا امثال اینها، من میام می نویسم از دستور CLC استفاده می کنم CLC. خب ران رو میزنم، دقت کنید وقتی ران رو میزنم کامند ویندوی من پاک میشه، یعنی نتایجی که از پروژه های قبلی بوده یا از دستور قبلی بوده پاک میشه و خیالم راحته که من یه پروژه جدید شروع میکنم. اما اگه دقت کنید قسمت ورک اسپیس فعلا من در واقع هیستوریش پاک نشده و من دوست دارم اینا هم پاک شده باشه چون میخوام پروژه جدید شروع کنم. خب اینجا میام یه اینتر میزنم، میرم خط بعدی می نویسم کلیر، ران رو میزنم. خب ببینین قسمت ورک اسپیس من هم هیستوریش پاک شد. یا اگر توی پروژه قبلیم تصویری باز شده باشه یا نموداری باز شده باشه یا امثال اینها، من میتونم از دستور close
آل هم استفاده کنم. حالا من اینا رو دونه دونه براتون ران کردم، شما میتونین کد هاتون رو بنویسین و آخر سر ران کنین. خیلی ممنون از توجهتون. تا جلسات بعدی، خدا نگهدار.